کایا کالاس، مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا، فعالسازی مکانیسم ماشه، بازگشت همه تحریم‌های بین‌المللی علیه ایران را اعلام کرد. این اقدام پس از اتهام فرانسه، آلمان و بریتانیا مبنی بر عدم پایبندی ایران به تعهدات برجامی صورت گرفت. کالاس روز شنبه 5 میزان گفت بازگشت تحریم‌ها به معنای پایان دیپلماسی نیست و راه حل پایدار تنها از طریق مذاکره امکان پذیر است. او از ایران خواست بدون تأخیر همکاری کامل خود با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی را از سر گیرد. وزرای خارجه فرانسه، آلمان و بریتانیا با استقبال از این تصمیم ایران را به داشتن ذخیره یورانیوم غنی شده 48 برابر حد مجوز برجام متهم کردند. آنها تاکید کردند به دنبال قطع دیپلماسی نیستند و به مذاکرات ادامه خواهند داد. مارکو روبیو، وزیر امور خارجه آمریکا نیز از تصمیم سه کشور اروپایی تقدیر کرد. از سوی دیگر، وزیر خزانه‌داری آمریکا از کشورهای جهان خواست تحریم‌ها علیه ایران را عملی کنند. در مقابل، عباس عراقچی، وزیر خارجه ایران، این اقدام را باطل و بی‌اثر خواند و گفت تحریم‌های لغو شده قابل احیا نیستند. او سه کشور اروپایی را متهم کرد که با این اقدام خود تعهدات برجامی را نقض کردند و بنابراین حق استفاده از مکانیسم ماشه را ندارند. عراقچی تاکید کرد مردم ایران تسلیم قله‌دری نخواهند شد. عباس عراقچی، وزیر امور خارجه ایران، در نامه‌ای رسمی به آنتونیو گوترش، دبیرکل سازمان ملل متحد تاکید کرده است که اقدام اخیر سه کشور اروپایی و آمریکا برای احیای قطعنامه‌های لغو شده شورای امنیت علیه ایران از اساس غیرقانونی و فاقد اعتبار حقوقی است. عراقچی با اشاره به اینکه مسائل هسته‌ای ایران پیشتر در چارچوب برجام و قطعنامه 221 حل و فصل شده، هر گونه تلاش برای بازگرداندن تحریم‌ها را نه تنها بی اساس بلکه از نظر سیاسی و اخلاقی غیر قابل توجیه دانست. وی در این نامه تاکید کرده است که شورای امنیت اختیار اقدام بر اساس درخواست معیوب سه کشور اروپایی را ندارد و از دبیرکل سازمان ملل خواسته تا از سوء استفاده این کشورها از دبیرخانه سازمان ملل جلوگیری کند. وزیر خارجه ایران همچنین خاطرنشان کرده است که تهران آماده دیپلماسی متوازن است، اما در برابر فشارها پاسخ مقتضی خواهد داد. این نامه به عنوان سند رسمی به مجمع عمومی و شورای امنیت سازمان ملل ارائه شده و همزمان با اختلاف نظر آشکار در شورای امنیت درباره بازگشت تحریم‌ها، بیانگر موضع قاطع حقوقی و سیاسی ایران در برابر جامعه جهانی است. برای دریافت خبرهای بیشتر و آگاهی از تحولات جهانی، کانال ما را دنبال کنید و حتما سابسکرایب کنید.